فاطمه من به امیر ابراهیم گفتم داداش تو خواستگارم بوده. بچه من اصلا رفتار خوبی با امیر ابراهیم ندارم، حتی بعضی اوقات میزنمش. من میگم میرم دانشگاه ولی با امیر ابراهیم میپیچونیم میریم بیرون، انقدرم خوش میگذره. ریزش موی سکه‌ای دارم. جا طلای خونه ما کجاست؟ زیر تخت خوابی که من روش میخوام زیر تشکشو بزنی بالا 30 کیلو طلا پیدا میکنی. 100 تومن از دست دوم فروشی خریدم به این خدا. من سال پیش یه گوسفند قربونی کردم فقط به نظر اینکه امیر ابراهیم بیاد منو بگیره. خونشو مالیدم اینجای امیر ابراهیم. یادتون نمیاد یه مدت اینجاش قرمز بود؟ همون شد اومد خواستگاری، وگرنه این خواستگاری بیاره نبود. باز خوبه تو 50 تومن حقوق من گفتم 50 تومن حقوق میگیرم. بله بابا همه یه نفر مالیدن به خدا 10 تومن تای ما میندازن جلو صورتم میگن بچه امیر ابراهیم اصلا خانواده خوبی نداره. من تو عروسی فاطمه گل پوشیده بودم دیگه، وگرنه اینطوری نیستم که.